سلام دوستان، خوش اومدید به کانال خودتون. امروز با هم دیگه میخوایم این کیف خوشگل رو با هم ببافیم. من اینو با مکرمه تک سوزنه بافتم و یک کلافم بیشتر نبود. در ضمن من نخ تک سوزنم رو دولا کردم و با قلاب سایز 3 بافتم. اگه این آموزش رو دوست دارید حتما کانالمون رو سابسکرایب کنید و عضو کانالمون باشید تا آموزش بعدیمون رو از دست ندید. در ضمن من یه طرف اینو فقط گل بافتم. دیگه حرفی نمیمونه، بریم آموزش امروزمون رو شروع کنیم. خب همونطور که گفتم من نخ تک سوزنم رو دولا کردم و الان میخوام شروع کنم به بافت کیفم. قلابم سایز 3 میلیه و نخ مکرمه هم تک سوزن است که دولاش کردم. نخ رو میگیرم میپیچم سمت خودم، یه حلقه تشکیل میشه. قلابم رو میبرم داخل یه نخ میگیرم. الان 3 تا زنجیره میزنم. این میشه حلقه جادویی من و این 3 تا زنجیرم پایه اولیم. پس این 3 تا زنجیره رو من یه دونه پایه بلند حساب میکنم. حالا به غیر از این 3 تا زنجیره میام 11 تا پایه بلند دیگه میبافم. رج اولم با 12 تا پایه بلند تشکیل میشه. پس من میام روی این حلقه جادوییم 12 تا پایه بلند میبافم. 11 تا میبافم، 3 تام که اون زنجیرم میشه 12 تا. خب 12 تا پایم رو بافتم. حالا میام با یه شلال کارم رو وصل میکنم به سر رج. بعد از اینکه وصل کردم اینو به سر رج میام 3 تا زنجیره میزنم برای شروع بافت رج دومم. برای اینکه من یک طرف کیفم و گلبرگ و گل رز میخوام ببافم، پس من یک طرفشو فقط ساده میبافم، همه پایه هامو. یه طرفشو فقط از لپ پشتی میبافم. الان این طرف ساده است که دارم میبافم که نمیخوام روش گل ببافم. الان میام روی اولین پایم 2 تا پایه میبافم. اون 3 تا زنجیرم یه پایه حساب میشه. یه پایه تو همون پایم میبافم که میشه 2 تا. من میخوام توی این رج رو همه پایه هام جفت ببافم. رج دوم تموم شد. الان آخر رجم هستم. اینجا میام باز کارم و با یه دونه شلال وصل میکنم سر رج و 3 تا زنجیره میزنم باز برای شروع رج 3. رج 3 میام نخ میگیرم سر قلابم و به این صورت پای اولمو میبافم، پای بلند اولیه رو، و بعد میام الان این میشه جفت پای بعدیمو تک میبافم، یه دونه پایه میبافم روش. پایه بلند بعدی میشه تک پایه و بعد میام پایه بعدیش یعنی سومین پایه‌مو جفت میبافم. پس ما میایم تو این رج یک پایه تک و یک پایه جفت میبافیم و تا انتهای رجمون این کارمون 12 بار تکرار میکنیم.
آخر این رجمون باید 36 تا پایه بافته باشیم. یکی در میون زیاد میکنیم بافتمون. پس تا انتهای رجم من یکی در میون میام بافتم رو زیاد میکنم و روی یه دونش یکی و روی یه دونش 2 تا پایه میبافم تا انتهای رجم. رج 3 رو بافتم. الان انتهای رجم هستم. اینجا میام کارم رو با یه شلال وصل میکنم به سر رج و 3 تا زنجیر برای شروع رج 4 میزنم. رج 4 میایم اول پای اولیه رو جفت میبافیم مثل همیشه. و بعد میام 2 تا پایه تک به تک میبافم. بعد از 2 تا پایه های تک هم یه دونه جفت میبافم. یعنی یه دونه تک بافتم، یکی دیگه تک میبافم. این اشتباه بافتم، بعد یه دونه جا انداختم فکر کنم. بذارید اونو ببافم بعد از دوباره بقیه‌اش رو بریم. ببینید یه دونه جا انداخته بودم. این الان یه دونه پایه تک میبافم، بعدیش هم پایه تک میبافم و حالا پایه بعدی رو جفت میبافم. پس تو این رج من 2 تا پایه تک میبافم و یه پایه جفت و این کارم رو 12 بار تا انتهای رجم تکرار میکنم. آخر این رج 4 هم من باید 48 تا پایه بافته باشم. خب رج 4مون تموم شد. کارمون رو با شلال وصل میکنیم به سر رج و شروع رج 5 3 تا زنجیره میزنیم و میایم توی همین پایه از دوباره یه پایه دیگه میبافیم که بشه پایه های جفتمون. بعدی رو تک میبافم. بعدیش هم تک میبافم. و سومی رو هم تک میبافم. حالا 4می رو جفت. پس من تو این رج 3 تا پایه تک به تک و یه پایه جفت و تا انتهای بافتم 12 بار این کارم رو تکرار میکنم و آخر رجم من باید 60 تا پایه داشته باشم. این رج من بافتم تموم شد. الان انتهای رجم هستم. کارم رو با شلال وصل میکنم به سر رج و بافتم دیگه اینجا تموم میشه با این قسمت کیفم. حالا نخمو یه زنجیره زدم، نخمو میبرم و شروع میکنم به بافت اون سمت کیف که میخوام گل رزم و گل برگام رو روش ببافم. خب برای بافت این سمتش میایم از دوباره یه حلقه جادویی میزنیم به این شکل و میایم با 3 تا زنجیره کارمون رو محکم میکنیم و اون 3 تا زنجیره رو یه پایه بلند حساب میکنیم.
3 تا زنجیره زدم. حالا میام روی این حلقه جادویی من 11 تا پایه بلند دیگه میبافم که جمع پایه هم دقیقا مثل اون سمت بافتم 12 تا رج اولم بشه. رج اولم بافتم تموم شد. با 12 تا پایه رج اولم تموم شد. اومدم بافتم و با شلال بستم به سر رج از لپ پشتی منتها. الان دیگه از این رج میخوام از لپ پشتی ببافم چون که میخوام گل برگامو روی این بافتم ببافم، گل روزمو. پس میام روی پایه اول 2 تا پایه میبافم به این شکل، همه از لپ پشتی. روی بقیه پایه هم تو این رجم همه رو جفت میبافم. انتهای این رجم باید 24 تا پایه بلند بافته باشم. رج دومم بافتم تموم شد. الان رج 3 هستم. رج 3 میام پای اولیه‌مو به همون شکل میبافم، جفت پایه میبافم، از 3 تا زنجیرم یه پایه حساب میکنم و بعد میام یه پایه تک میبافم، یه پایه جفت. این رجم میام 12 بار این کارم رو تکرار میکنم. آخر رج 3 باید 36 تا پایه بلند بافته باشم، همه رو از لپ پشتی میبافم. بس یه پایه تک یه پایه جفت تا انتهای رجم. رج 3 مونم تموم شد. الان رج 4 هستیم. 3 تا زنجیره زدم، نخ میگیرم سر قلابم. حالا میام رو پایه اول یکی دیگه میبافم که بشه 2 تا پایه ها به این صورت. حالا باز نخ میگیرم تو پایه بعدی یه دونه میبافم. اولین پایه میشه جفت، دومین پایه میشه تک، سومین پایه الان میشه باز تک و چهارمین پایم میشه جفت. پس من این تو این رج میام 2 تا پایه تک به تک میبافم، یه پایه جفت و این کارم رو 12 بار تا انتهای رجم تکرار میکنم. همه رو از لپ پشتی. انتهای رجم باید 48 تا پایه بافته باشم. این رجم به این شکل میبافم. خب رج 4 بافتیم. الان رج 5 هستیم، رج آخرمون. الان میام باز از دوباره کارم با شلال میبندم به سر رجم و 3 تا زنجیر برای شور بافتم میزنم و حالا میام 3 تا پایه تک به تک میبافم، یه پایه جفت. منتها اول بافتم اون 2 تا پایم میشه پایه های جفتم اول بافت، بس 3 تا پایه تک به تک و یه پایه جفت و تا انتهای رجم 12 بار این کارم رو تکرار میکنم. آخر رجم باید 60 تا پایه بافته باشم. رج آخر بافتم. خب بافتم تموم شد. نخمو بریدم. الان میخوام گل برگامو شروع کنم به بافت.
خب الان میخوام گلبرگامو شروع کنم به بافت. میام یه گره اولیه میزنم به این شکل و بعد میام اینو وصل میکنم به بافتم. این پایه هایی که نبافتم و لپ جلویی که رها کردم و میام از یکی از اینا میرم تو از رج اول و نخم رو وصل میکنم به یکی از این پایه ها. میام 3 تا زنجیره میزنم برای شروع بافتم و این 3 تا زنجیرم رو یه پایه بلند حساب میکنم. و بعد از 3 تا زنجیرم نخ میگیرم سر قلابم و توی همون پایه 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. اینم دومی. حالا 3 تا پایه بلند دیگه باید توی پایه بغلیش رو بافم، کناریش یعنی 3 تا پایه بلندم اونجا میبافم که جمع پایه هام بشه 6 تا. بعضی که 6 تا پایه‌مو رو بافتم 3 تا زنجیره میزنم، کارمو برمیگردونم. حالا روی این 6 تا پایم میخوام رو هر کدوم جفت جفت پایه بلند ببافم و 6 تا پایه‌مو رو بکنم 12 تا پایه. اون 3 تا زنجیره که اول بافتم هم زدم اونها رو هم یه دونه پایه بلند حساب میکنم. حالا میام رو بقیه پایه ها جفت جفت پایه میبافم. 6 تا پایم باید بشه 12 تا پایه. دوازدهمین پایه من میبافم اینجا الان و بعد اینو که بافتم میام بافتم و با یه دونه شلال وصل میکنم به ببینید به اینجا میشمارم پایه هامو 1 2 3 4 و 5. ببینید به پنجمین پایه وصل میکنم تا همون رج اول با یه دونه شلال وصل میکنم اینجوری و بعد یه زنجیره میزنم و کارم رو برمیگردونم. حالا میخوام پایه کوتاه معکوسه بافم اما با یه روش دیگه. میام میرم تو پایه، ببینید به این شکل میرم تو پایه، نخ میگیرم، خب نمیبافم، نخمو میپیشم دور بافتم اینجا، ببینید به این شکل نخو میپیشم دور بافتم. حالا یه پایه کوتاه میبافم. این دقیقاً به من بافته پایه کوتاه معکوس میده. ببینید پایه بعدی الان نخو گرفتم نبافتم. حالا همین نخی که میخوام ازش نخ بگیرم ببافم اونو میپیشم دور بافتم به این شکل. چند تا ببافم قشنگ متوجه میشید که چی کار میخوام بکنم. ببینید الان من میام نخ میگیرم نمیبافم، نخی که میخوام ببافم میپیشم دور بافتم و بعد میام یه پایه کوتاه میبافم.
خب پای کوتاه هم تموم شد. الان میام اینجا میشمارم و روی پنجمین پایم پایه رو با شلال وصل میکنم، گلبرگم رو با شلال وصل میکنم به زمینه کیفم. بعد میام 3 تا زنجیره میزنم و الان میام از همینجا گلبرگ دومم هم میبافم. پس درجه اولمون ما 2 تا گلبرگ میبافیم. الان میام 2 تا پایه بلند دیگه تو همین پایه میبافم و اون 3 تا زنجیرم هم یه پایه بلند حساب میکنم و تو پایه بغل دستیشم میرم و 3 تا پایه بلند دیگه میبافم. بعد میام بعد از 3 تا پایه بلندم 3 تا زنجیره میزنم و این 6 تا پایه‌مو میکنم 12 تا پایه، یعنی رو هر کدوم 2 تا 2 تا میبافم، جفت میبافم که افزایش پیدا کنه و گلبرگم تشکیل بشه. خب 12 تا پایه بلندم رو بافتم. حالا میام میشمارم و روی پنجمین پایه گلبرگم رو از این سمت وصل میکنم به تنه کیفم. خب میام پایه هامو میشمارم و از پنجمین پایه وصل میکنم بافتم و به تنه کیفم. با شلال وصل میکنم، یه زنجیره میزنم و کارم رو برمیگردونم. حالا میام روی پایه هام پایه کوتاه معکوس میبافم، همون شکلی که تو گلبرگ اولم گفتم. نخ میگیرم و نمیبافم، نخ میشم دور بافتم و یه پای کوتاه به این شکل میبافم.
خب پای کوتاهامو بافتم. الان میام اینجا کارمو با شال وصل میکنم به بافتم. ببینید به کفیه کیفم به این شکل 5 تا شمردم، به پنجمین پایه وصلش میکنم با شلال. الان کارمون با رج یکمون تموم شد. 2 تا گلبرگ بیشتر نباید میبافتیم تو رج اولمون. حالا میام 2 تا زنجیره میزنم. بعد از 2 تا زنجیره میام با شلال کارو وصل میکنم به رج دوم، به پایه های رج دوم. و همونجا 3 تا زنجیره میزنم برای شروع بافت گلبرگ رج دوم. میام 3 تا زنجیره میزنم و 2 تا پایه بلند توی همون پایه میبافم. اون 3 تا زنجیره هم یه پایه بلند حساب میکنم. از این رج ما باید برای گلبرگامون، برای بافت گلبرگامون 3 تا ببافیم. رج اولمون چون گلبرگمون قنچهش کوچیک بود، قنچه گلمون کوچیک بود، با 6 تا میشد. اما اینجا الان باید من 3 تا ببافم که بشه 9 تا جمع پایه هام. پس الان 2 تا پایه بافتم، اون شد 3 تا اولین پایه هام و الان میرم روی پایه بعدی. روی پایه بعدی هم 3 تا پایه بلند میبافم. الان 3 تا پایه بلند توی دومی هم بافتم، میرم رو پایه سومم. 3 تا بعد بافیم. الان 3 تا سومی 3 تا هم میبافم پایه بلندمو و بعد 3 تا زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم و این بافتمو باید 2 برابر کنم. یعنی 9 تا پایم باید بشه 18 تا. ببینید الان من 3 تا زنجیره زدم، کارمو برگردوندم تا هم پایه اول میرم و یه پایه بلند میبافم. این شد جفت پایه ها. این یه دونه شد جفت. بعدی رو میرم باز جفت میبافم. همینجور تا انتهای این رج 9 تا پایه‌مو میکنم 18 تا پایه. خب این آخرین پایه بلندم میبافم. اینجا پایه بلندام میشه 18 تا. آره 18 تا میشه. و بعد میام میشمارم و ببینید 3 4 5 6 و 7 وصل میکنم به هفتمین پایم با شلال. این ور گلبرگم وصل میکنم به هفتمین پایه.
به این شکل. خب یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم. حالا میرم باز روی گلبرگام پای کوتاه معکوس به همون شکلی که گفته بودم میبافم. خب بافتم پای کوتاهامو برگشتم. حالا میام از این ورم میشمارم و وصل میکنم به 7مین پایم. گلبرگم رو ببینید با شال وصل میکنم به 7مین گلبرگم پایم. 6 و 7. خب به اینجا وصل میکنم و حالا میام گلبرگ دومم همونجا شروع میکنم به باف. 3 تا زنجیره میزنم، 3 تا زنجیره یه پای بلند حساب میکنم و میام 2 تا پای بلند دیگه همونجا میبافم. خب حالا میرم تو پایه بعدی و 3 تا پایه بلندم تو پایه بعدی میبافم. اینم 3مین پایه بلندم. حالا باید تو پایه بعدی هم 3 تا ببافم تا پایه هم بشه 9 تا. حالا 3 تا زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم. روی هر کدوم از پایه هام جفت جفت پایه میبافم. پایه 9 تا باید بشه 18 تا. 2 برابر. خب پایه هامو بافتم. الان پایه هام شده 18 تا. میام بافتم و وصل میکنم. از این سمت میشمارم به 7مین پایه. با یه شرال وصل میکنم، یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم. حالا میخوام پای کوتاه معکوس ببافم رو گلبرگم. خب پای کوتاهامو بافتم، تموم شد. الان میام بافتم و از این سمت با شرال وصل میکنم به زمینه بافتم. و بعد 3 تا زنجیره میزنم و شروع بافت گلبرگ بعدیم. تو این رج ما باید 3 تا گلبرگ بافیم. رج اول 2 تا، رج دوم 3 تا. پس توی هر کدوم از رجامون یه دونه به گلبرگامون اضافه میشه. الان میام من با 3 تا 3 تا میبافم اینجا. 3 تا پای بلند 3 تایی میبافم.
الان میام تو پایه بعدی هم 3 تا پایه بلند میبافم. به این شکل. الان باید توی این پایه هم 3 تا پایه بلند ببافم تا جمع پایه بلندان بشه 9 تا. حالا 3 تا زنجیره میزنم، کارمو برمیگردونم، رو همه پایه هام جفت میبافم تا انتهای رجم پایه هام برسه به 18 تا. خب بافتم تموم شد. الان میام با یه دونه شرل بافتم و وصل میکنم به 7مین پایم از این سمت. خب میشمارم، وصل میکنم به 7مین پایه و یه زنجیره میزنم و کارمو برمیگردونم و شروع میکنم به پایه کوتاه معکوس بافتن. خب پای کوتاه معکوسم رو بافتم. الان میخوام بافتم رو وصل کنم به زمینه کیفم. ببینید الان میام از این ور میشمارم، رو 7مین پایم با شرار بافتم رو وصل میکنم این سمت گلبرگم رو. الان من 3 تا گلبرگ برای رج 2 بافتم. حالا باز 2 تا زنجیره میزنم و بافتم رو وصل میکنم به رج 3. خب وصل میشم به رج 3 برای شروع بافت گلبرگا. 3 تا زنجیره میزنم و حالا توی همون پایه 2 تا پایه بلند دیگه میبافم. اون 3 تا زنجیرم یه پایه بلند حساب میکنم. حالا پایه بعدی میرم، 3 تا پایه بلندم توی اون پایه بعدی میبافم. اینم 3مین پایم. حالا تو پایه بعدی باز میرم و 3 تا پایم تو پایه بعدی میبافم. این 2مین پایم و این هم 3مین پایم. 3 تا بافتم الان 9 تا.
میام 3 تا زنجیره میزنم، کارمو برمیگردونم و رو هر کدوم جفت جفت پایه میبافم. 9 تا پایه رو میکنم 18 تا پایه. دیگه همه گلبرگامون به این شکل تا انتهای بافتمون. 2 رج دیگه ما باید گلبرگ ببافیم. 2 تا رج مونده دیگه. آره 2 تا رج مونده. این رجمون 3 تا نیست 4 تاست گلبرگامون. رج بعدی هم گلبرگامون 5 تاست. باید بشمارید تعداد بافتاتونو و علامت بزنید که اشتباه وصل نکنید گلبرگاتونو به تنه کیف. 7 تا 7 تا بشمارید و متوجه میشید که باید چیکار کنید. همونجوری که من بهتون توضیح دادم رج 1 و 2 رو همونجوری ببافید. رج 2 نمونه رج 3 و 4 دیگه. پس من همه گلبرگامو میبافم بقیه رو و برمیگردم تا بقیه رو با هم ببافیم. خب من بافتم، گلبرگام تموم شده. الان میخوام این 2 تا بافتم رو با هم دیگه وصل کنم. میام یه دونه گره اولیه میزنم اول، بعد میام از یه جای، حالا فرق نمیکنه، وصل میکنم این بافتمو نخمو و حالا شروع میکنم به زنجیره زدن. من میام 20 تا زنجیره میزنم. بعد از 20 تا زنجیرم میام به این شکل بافتمو میگیرم و از اینجا وصل میکنم به اون سمت بافتم. زنجیره هامو با یه دونه شلال وصل میکنم و یه زنجیره میزنم و شروع بافتم. حالا میام شروع میکنم به پایه بافتن. سه تا پایه اولم رو شلال میبافم. یکی، این 2 تا و این 3 تا. حالا 14 تا پایه کوتاهی بافم. حالا 3 تا پایه آخرم هم شلال میبافم. پس من 3 تا اول رجم شلال بافتم، ما بین بافتم و همه رو پایه کوتاه بافتم، آخر بافتم هم 3 تا شلال میبافم. حالا میام با یه دونه شلال بافتم و وصل میکنم به این سمت کیفم و یه زنجیره برای شروع بافت رج بعدی میزنم. خب رج یکمون تموم شد، رج دومون شروع میشه. از این رج دیگه میخوایم همه رو شیاری ببافیم تا هر چند رجی که بافتیم. میام اول رجم 3 تا شلال میبافم و این شلالم تغییر نمیکنه. تو همه رجامون 3 تا اول بافتمون شلال میبافیم، 3 تا آخر بافتمون شلال میبافیم. ما بین بافتمون هم 14 تا پایه کوتاست. پس رفت و برگشت داریم میبافیم، همه رو شیاری میبافیم و هر چند رجی که خواستیم ببافیم همه رو به همین روتینی که گفتم میبافیم. اونقدر میبافیم تا به اندازه‌ای که میخوایم دهنه کیفمون باشه دیگه اونجا دست نگه میداریم.
الان رسیدم به انتهای رجم. اینجا میام 3 تا شرال میبافم و بعد بافتم و با یه دونه شرال وصل میکنم به بدنه کیفم، به دیواره از این سمت و بعد یه زنجیره برای شورج بعدی میزنم و کارمو برمیگردونم و شروع به بافت میکنم. باز میام 3 تا شرال میبافم اول بافتم و بقیه رو پای کوتاه. پس به هر تعدادی که خواستیم ببافیم میبافیم و اندازه دهنه کیفمون رو باز میذاریم. میبافم و برمیگردم. خب بافتم تموم شد. بر اون اندازه که میخواستم بافتم و دیگه نمیخوام دهنه کیفم بیشتر از این جمع بشه. حدود 15 تا یا 14 تا پایه برای من مونده. گلم هم که به این شکله. دور تا دور بافتم و بافتم کیفم و دیگه آخره کیفمه. به این شکل شده. حالا میخوام یه رج بافتم و دورگیری کنم و یه رج هم شلال ببافم. دیگه وقتی میخوام دورگیری کنم از جفت پایه های گندمی میگیرم و از تک پایه نمیگیرم. از همینجا میام شروع میکنم به پایه کوتاه بافتن. خب دور تا دور بافتم و یه رج پایه کوتاه میبافم به این شکل. الان بافتم رسیدم به این گوشه. میخوام تو گوشه ها یه دونه پایه کم کنم، چون اگه بخوام همه رو ببافم چیم میفته بافتم. ببینید الان من اینجا این گوشه رو نمیبافم یه دونه پایه رو و میام مستقیم میرم روی کناره کیفم. پس میام توی چهار تا گوشم هم این کار رو انجام میدم، چون میخوام که بافتم چین نیفته. توی 3 تا گوشه بعدی هم باید همین کارمون رو انجام بدیم. یه دونه پایه رها کنیم از اون مابین تا بافتمون چین نیفته.
خب اینجا رسیدم به انتهای رجم. میام بافتم و با شرار میبندم و شروع میکنم به پای شرار بافتن. از لپ پشتی پایه ها میگیرم. این یه رجم همه رو پای شرار میبافم. آخرین رج کیفم. دور تا دور بافتم و همه رو شرار میبافم. اینجا بافتم تموم میشه و نخمو به این صورت میکشم و کارم دیگه با تنه کیفم تموم شد. به این شکل بافتم و نخمو میگیرم میکشم در میارم بیرون و از اینجا میرم توی بافت و نخمو پنهان میکنم. من میخوام برای دسته های بافتم به این شکل از این پایه ها وصل کنم و دسته هامو روی اینا وصل کنم به تنه کیفم. پیچ داره دیگه، پیچاشو باز میکنم و بعد اینو میذارم و از سمت داخل پیچاشو میبندم و این محکم میشه روی تنه کیفم. به این شکل میذارم و اینا رو وصل میکنم.
خب پایه های دسته هامو وصل کردم و یه تیکه شلنگ کولر برداشتم، اینو نخ مکروممو وصل کردم بهش. حالا میخوام اینو جا بدم این تو و پیچشو ببندم و بعد شروع کنم به زدن گره هاش. به شما بگم که چجوری این گره ها رو میزنم. خب حالا میخوام گره ها رو بزنم. ببینید من به این شکل میگیرم نخمو، به این صورت و میام نخمو اینجوری میندازم روی بافتم، روی این شلنگ کولر. خب و حالا این نخو از این زیر میارم، از این سمت، از سمت چپ این از این رد کردم. حالا اینو میگیرم میکشم صفر میکنم. حالا گره بعدیمو باید از اون سمت بزنم، از سمت راستم. این سمت چپ بود اولیه، دومی از سمت راست میشه. پس من یه راست و یه چپ میزنم برای اینکه بافتم درست در بیاد، گره ها میزان باشه. چون اگه بخوام همه رو به یه سمت بزنم پیچ میخوره، حتی مار پیچ میشه بافتم. من نمیخوام مار پیچ، من صاف درات دیگه. ببین الان یه دونه چپ زدم، الان یه دونه راست میزنم و بعد یه دونه چپ میزنم. یه راست یه چپ گره هام هم به همین شکل دارم نشونتون میدم. همه گره هامو تا انتها میزنم و دسته کیفم کامل میشه. بعد از اینکه دسته کیفم رو وصل کردم میخوام 2 تا از این دگمای قابلمه‌ای وصل کنم و آستریش هم وصل کنم. خب بافتم کیفم تموم شد، خیلی خوشگل و شیک شد. من آستری توش هم زدم و دگمایی که گفته بودم من وصل کردم، دستم هم تموم شد. این بود آموزش این دفعمونو، خیلی خوشگل و زیبا شد کیفمون. امیدوارم شما هم ببافید واسه خودتون و دوستانتون و لذت ببرید از این آموزش. حتما این ویدیومون رو لایک کنید، کامنت بذارید واسمون و عضو کانالمون باشید که آموزش بعدیمون رو از دست ندید. تا یه آموزش دیگه و یه کیف و کفش دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا یار و نگهدارتون.